سلام. آموزش امروز نحوه تعویض فشنگی روغن رو که دقیقاً زیر کوئل ماشین قرار گرفته. این قسمت دقیقاً زیر کوئل قرار گرفته. علائم خرابی این فشنگی، یکی کم بودن فشار روغن به ما نشون داده و روغن ریزی شدیدی داره که ما برای تعویضش اقدام میکنیم. فشنگی روغن فشار اویل پمپ رو به ما نشون میده و کم بودن روغن که کارایی این فشنگی اینه. برای تعویض فشنگی از یه آچار 22 استفاده میکنیم. یه دونه سوکت داره، تکفیشه، بیرونش میکشیم و با آچار 22 اونا بازش میکنیم. بریم برای باز کرد. فشنگی ما باز کردیم. روغن ریزی از دور این فیش داشت، روغن ریزی شدیدی داشت. برای بستن نه نوار تفلون دور جا پیچش میبندیم، نه چسبی، هیچی، احتیاج به هیچی نداره. دقیقاً زیر کوئل بسته میشه. هنگام محکم کردنش زیاد از حد محکمش نکنید، در حدی که بدونین محکم شده کافیه، چون زودی میبره، ظریفه. میبندیمش و با آچار 22 باز محکم سفتش میکنیم. فشنگی روغن رو بستیمش سر جاش، محکمش کردیم، فیشش رو قرار میدیم سر جاش، یه تک فیشه. این هم از تعویض فشنگی روغن آردی یا رو. پس علامت خرابی اون روغن ریزی پیدا میکنه، بعضی موقع فشار روغن دقیق نشون نمیده و کارایی آن فشار اویل پمپ به ما نشون میده و کم بودن روغن. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. این هم از تعویض فشنگی روغن رو.